چی گفتن؟ دنده های دوروبری ها، من میدونم دیگه، دنده های کیا هم حتی بوده. خب همون یزدانی که بغلش میشینه یا هر کس دیگه، خب بهش دنده دادن که آه این پول تو نمیخوای بگیری فلان، داشت من پول تو رو نمیخورم که، داشتم تو عمد کن، من یه ماهی نمیگم یه شبه، یه ماهی بهت میدم پول تو، چون که من با اینکه سایت دارم ولی سایتم فیشینگی نیست، دوز نیستم مثل بقیه برم 20 تا لامبورگینی بخرم فلان بخرم ان بخرم، خب من دارم تمیز کار میکنم، خاطر همینه وضعم اینجوریه داداش. منم میتونم حسابای مردم رو عین اینا بیام خالی کنم پولدار شم، ولی نمیکنم داداش من، چون همون مردم داداشی خواهر برادر خودم تو ایران که دارن الان بدبختا برای انقدر نون حاضرن آدم بکشن. خب یعنی همین که میان تو سایت من بازی میکنم 5000 تومن 10000 تومن میبازم، من شهرونده میشم. خب ولی میگم خب دارم بازی میکنم دیگه، شهر بازی هم بری باید یه پولی بندازی تو اون فیله که کسکش تکونت بده. خب من به این نظر دارم میگم، خب متوجه منظورم میشی؟ حالا اوکی داداش شما 10000 تا تو میخوای، من تو مثل داداش این داداش عکس تو رو بدن من تتو مشتی، من کی اومده کدومی که از رفیقات اومده، هر کی هم زده بعد من زدن این رفیقات، من رو دلم زدم این رفیقات که الان دور تن دارن میزنن، رو خایه مالی زدن اونی که داره اون داره بغلت میخورم، با امیر دیوا یا ایمان بشیری میگم آقا ایمان زحمت بکششم بزرگی کنه این وسط رو بگیره چون من دیگه اونجا نیستم، یا امیر دیوا یا پوروش این حساب کتاب من برای شما میفرستم، ولی مشتی اینو با به خودم بگی، نه اینکه شب من خواب باشم توی چنل بنویسی آریانا دزدی کرده، بعد صبح پاشم ببینم برام 20 تا اسکرین شات اومده که آی خارپس فلان، بعد ببینم خودت نوشتی برای من چی این آریانا فکر کرده فقط خواهر خودش ناموسه، بقیه جندن داداش، من به کدوم دختر ایرانی بی احترامی کردم که من 100 تا دختر اومده کو کم سن و سال بوده بهش گفتم تو مثل خواهرمی برو اونور، ای من دختر کم سن و سال میرم بیاد خواهرم میافتم نمیتونم بهش دست بزنم، بعد من نمیدونم چجوری من ناموس دوز میشم و دوز میشم و آی آدم کش میشم، و بعد تو شبی که من تو داشتیم با هم میخست تو کلاپاس، من داشتم چجوری بگم چه اگه کسی تو کلاپاس بودن اون شب میان الان اینجا حرفشون رو بزنن بگم آقا اون شب من تو کلاپاس هی همش من سلطان امیر دهنم نمیافتاد داداش، تو همه جا من بهت میگفتم شما بهت میگفتم هم زشتش، من به غیر از شما بهتون چیزی میگفتم، تو جمع می اومدی میزدی تو سر ما کله ما سرمون رو مینداختیم پایین میخندیدیم، یه جوری شده بود همه میگفتن آریانا خایمالت تتل، آره داداش من خایمال رفیقمم، امیر تتلو رفیقمه من خایمالشم داداش، امیر تتلو رفیقم، رفیقی که خایمالی رفیقش نکنه مادر جنده است، پس برای چی رفاقت میکنی؟ رفاقت میکن رفیقا رفاقت میکنن خایمالی همدیگر بکنن، خب اگه من رفیق های مالی رفیقمو نکنم پس کی میخواد بکنه؟ اونم چی؟ رفیق وقتی یه گنده باشه یا آدمی باشه که کل دنیا بشناسنه، باید هم خواهی مالیش کنه، نباید من فقط خواهی مالیش کنم همه طرفداراش به خواهی مالیش کنم، خب شما به جای اینکه به من بیاید بگید دمت گرم با پیش سلطانی فلان خواهی مال خواهی مال خواهی مال ای خواهی مال کیر یعنی چی خواهی مال؟ من یارو رو مثل داداشم میدونم، امیر تتلو رو مثل داداشم میدونم، یعنی چی خواهی مال خواهی مال خواهی مال؟ من از داشمیر همه چی انتظار داشتم، یعنی میگفتم فوش مادر فرچ بهش همیشه گفته بودم، گفته بودم داشتم ازش بپرسید گفتم بزن تو گوشم هر بلایی میخوای سرم بیاری من هیچ وقت سرم بالا نمیارم تو چشات چپ چپ نگات کنم، خب داشتم اون شبی که میگم بالای 20 تا مشت چک به من زد، خب داداش من این گوشم این گوشم خون میومد این گوشم، من که مسئله نیست برام، من از اینا نیستم که یه دونه زانوی مشتیم را بخوره بیفتم کف زمین بگم وای وای، خب من هیچی نمیشه داداش من رو بزنم، الانم اومدم اینجا تمرین مسابقه هم میدم به همه تون ثابت میکنم من کیم، اومدم بهتون بگم من 1 سال و نیم نشستم کنار رفیقم، کنار رفیقم نشستم 1 سال و نیم، خب اومدم خونم هم جدا کردم که نگن مفخوره مثل اونایی که چپیدن تو خونش دارن همینجوری میخورن زن و بچهشون هم آوردن، خب من این کارا رو کردم که نگن مفخوره داداش من،
و اینا این 10,000 تا یو پاشم صبح پاشم ببینم آره اینا دزدن 10,000 تای ما رو زدن، میدونم دیگه. شب داشتم صبح میخوابه، شبا بیداره، شبا که بیداره کنارش یه آدم دیگه هم بیداره که میشینه وزوز میکنه. خب اون آدم که اینجوری وزوز میکنه میشینه پولات کجا، این خورده اون خورده فلان خورده. داداش خوردنی نیستش، یک پولیه معلومه. پولی که میگم خورده اون پولیه که مثلا تو داری حساب کتاب میکنی، مثلا 100 تا لپتاپ فروختی، 5 تا لپتاپش ازش کم شده، این میشه پول خوردن و دزدیده شدن. خب ولی شما 10,000 دلار به من دادی، به من گفتی فعلا نمیخوام، این میشه دزدی؟ داداش شما هر وقت میخوای بهم یه پی ام بده، بگو مادر جنده 10,000 تا رو بردار بیا پول لازمم، که من بگم چشم. عین همون سری که عمو کوروش به تو همین چند وقت پیش زنگ زد گفت داداش 2,500 تا اون 10,000 تا رو میدی؟ گفتم چشم. شبونه گفت 2,500 تا این 10,000 تا رو میدی؟ یزدان میخواد خونه بگیره، پول نداره، این 2,500 تا رو به ما بده. گفتم چشم، من الان ندارم ولی تا 3-4 روز دیگه جور میکنم. گفت نه تو همین فردا برسون. گفتم چشم آقا، تا فردا من 2,500 تا رو تقدیم کردم. خب ولی این چه بیای بگی آی 10,000 تای من دزدیده شده، آی خار کسی داداش، برای چی؟ من به تو میگم داداش من آبجیمو ایشکی نیده، من ناموسم آوردم تو خونه ای تو، به تو میگه داداش تتر، بعد تو ور میذاری به من فوش خواهر میدی، پشمای من میریزه به قرآن از این رفاقتی که داشتیم با هم میکردیم، پشمام ریخ. یعنی اصلا این یه مورد و این یه مورد و هیچ جوره نمیشه داداش. تو میگم بزرگمی، داداش بزرگمی، اصلا کاردو بنداز تو صورت من بکش جر بده. خب اصلا کاردو بیا فرو کن تو. ولی داداش وقتی آبجی من به تو میگه خواهر، داداش خب تو نباید بیای بهش تو چنلت بی احترامی کنی. ای تو با من مشکل داری؟ من دزدم آقا، من دزدم، من ندزدیدم پول تو، من دزدیدم. تو به خودم بگو، بگو آریانا دوز مادر جنده کسکش هرون زاده، نه اینکه بیای فوش خواهر به من برداری تو چنده بنویسی 1,300,000 نفر دیگه، بعد همونو جرأت کنم بیام من حرف بزنم، بعد من کیل بکنم تایید که دکه اون مادر جنده خار همشونو بخوام بگم. این موج تو به وجود میاری بر علیه من که یه سری آدم بیان به من خار مادر من بی احترامی کنن. و اینا من به هیچ کس بی احترامی نمی کنم داداش من. من به هیچ کس بی احترام، من به هر کسی هم بی احترامی کردم تو اینستا به خاطر شما بوده، کسی که به شما گفته تو، من رفتم نرش رو گاییدم، فوش ناموس از بالا تا پایینش کشیدم، تتلیتی ها شاهدن، خود تتلیتی ها بگن، همین تتلیتی ها که دارن الان به من فوش میدن، خودتون برید ببینید رزومتون رو، موقعی که اون میومد فوش میداد، موقعی که این میومد فوش میداد، اون میومد فوش میداد، کی میومد دخالت کنه؟ اینو به من بگو کی میومد دخالت کنه؟ ها میلاد حاتمی بیچاره بنده خدا که الان گرفتارم، از ما داریم اسمشو میاریم، ایشالله زودترم مشکلش حل شه این بچه. خب این میلاد حاتمی با بچه ها مشکل پیدا کرده بود، کدومشون رفتن جلو؟ یه بدنسازکار تو خونه بود، یه فایتر تو خونه بود، یه فلان تو خونه بود، هیچکی از در نمی اومد بیرون. میلاد به من زنگ میزد، اسکریناش از وایسای میلاد هست که داداش آریانا من به خاطر تو بی خیال میشم فلان بیسار، با اینکه اون موقع هم داشمی با من قهر بود، ولی من با اینکه با اون قهر بود گفتم داشت میلاد با داشمی طرفشی باید با منم طرفشی، با منم طرفشی دعوامون خیلی بالا میگیره، اوضاع خوب نیست، که اصلا ماجرا رو کنسلش کردیم. میدونی چی میگم؟ یعنی که من همیشه پشتش بودم، هر جا کنسرت گذاشته من یه قدمیش بودم، که اگه قراره یه خار بره تو پاش، اون خار بره تو پای من، بعد اون میاد به خواهر من فوش میده. ای شما خودتون رو بذارید جای من. این کیه نوشته خار کسته بیا دعوا؟ میلا دبی کیرم تو کسته مادرت، مادر چونی کیرم تو کسته اون آب، اینجوری هن دیگه خودتون میبینید. الان مرا میگفتش داداش امشب اینو میخوام به صبح نکشیده، ما باید میرفتیم اونجا، مهمون تو خونم نشسته بود، میگفت همین الان باید پاشی بیاد، ول میکردم همه چیو همون موقع پا میشدم میرفتم، میگفتم با ننه بابا اون مثلا بعد چند وقت دعوت میکردم خونم، میومدن نشسته بودن 10 دقیقه نمیشد، یه ربع نبود نشسته بودن، یو داشت امیر زنگ میزد میگفت پاشو بیا اینجا تنها هم و سلام سر رفته، بیا اینجا اشغال کنیم فلان کنیم بیسال داریم. میگفتم چش داشتم به مادرم اینو میگفتم، شرمنده دیگه، امیر گفته دیگه، داشت بزرگمه نرم ناراحت میشه،
به دل میگیره. من دوست ندارم ناراحتی امیر رو ببینم. پا میشدم به کوب میرفتم اونجا. یعنی من هر کاری گفت، من نمیدونم چه کار اشتباهی کردم. فکر کنم من نمیدونم اون شبی که تو کلاپاس گفتیم خندیدیم و اینا، یه صبح پا شدم این چیزا رو دیدم انگار تو خواب لگد زدم بهش. بیا اینو ببین، مثلا اینکه برم خودت فرستادیدم زندان، خب من از تو دزدی نکردم، تو به من حال دادی، من از تو دزدی نکردم داداش. خب این داستان ها من تا حالا تو کل همین اکیپ که دورتن همه بهت بی احترامی کردن داشتم، همه بهت فحش دادن، حتی همون رفیقایی که الان پیشتن، همونایی که الان داری استوری میکنی قهرمان قهرمان، همه بهت فحش دادن داداش یه روزی. خب من تحت هیچ شرایطی بهت فحش ندادم و نمیدم داداش، چون من به قول خودت داشت یادت داشت یه سگ رو دستت تتو کردی، برگشتی گفتی عکس آریانا رو دارم تتو میکنم، نگاه کردم دید. گفت آه، گفتی حیف نیست و عکس من رو بدنت تو داری من عکس تو رو نداشته باشم. گفتم ای داداش چی میخوای بزنی؟ برگشت گفتی این سگه رو میخوام بزنم دوبرمنه. نگاه گفتی اینه اینه، گفتی اینه اینه. گفتم آره من اینه این سگ وفادارم داداش، من این یه سگ میمونم دقیقا. یکی بهم یه استخون بده الان 50 سال دیگه هم ببینم توی بیابون گیر کرده بوش کنم ببینم بوی همون آدم همه، جلوش وای میسم با گرگا میجنگم. و من هیچ وقت بهت بی احترامی نمی کنم، همیشه هم پشتت هم داداش، هر جا هم مشکلی داشته باشی بازم میدونم همه همون رفیقا که الان پیشتن همشون تک تک بیخایا میپیچن، خودم میمونم باز باید برگردم. خب خودم برمیگردم درست، یعنی وظیفه هم هست میذارم تو تخم چشام هر وقت بخوای. ولی داداش من رو ناموسم حساسم، شرمنده داداش، من رو خواهرم حساسم. شما چی میگید؟ بذار یکم از صحبتهای شما رو بخونم. میدونی من عادت دارم انقدر خوبی میکنم تو رفاقت تهش اینجوری شیر میخورم. من داداش من همیشه قدانت هستم. ببین من نمیگم که بذار پاشم بچه رو عصبی شدم پاشم دو هلو پا سکته میکنم الان شبای سکته نکنم پا تو لایو یه دفعه بخندی داد بمیرم بگید آقا سکته کرد کن اینو بدم بالا. آبا خب چی میگفتم بچه؟ آخرین چیزی که گفتم میشه بگید؟ آخرین چیزی که گفتم اگه یکی به من بگه خدا وکیلی 100 تومن میدم. آره داد خلاصه اینجوری دوست داره من داش. آها اینو میخواستم بگم، این که داش امیر منو گنده کرد. آقا من دارم دیگه جلو کی بگم داداش، چی بگم؟ میتونم بیام از توی کاخ ریاست جمهوری یه تریبون بدم به من شبکه 3 هم بهم بدن از که پر طرف داره و اصلا تو دربی بین دو نیمه من بیام میکروفونو بگیرم دستم بگم آقا داش امیر منو گنده کرد. ها بین دو نیمه من تو دربی میام میکروفونو میگیرم دستم میگم آقا ایو الناس، کسی اگه رفتش دربی این صدای منو ضبط کنه ببره آقا بذاره اونجا بگه آقا ایو الناس امیر تتلو آریانا رو گنده کرد. داداش من مگه غیر اینو میگم؟ اگه تو منو گنده نکرده بودی من هنوز تو کرج داشتم با این و اون تو یا ته تهش همین تایلند داشتم یه فایتر معمولی بودم که مثل الان اینجا هزاران فایتر هستن که خیلی از من بهترن، خیلی آدم های خفنی هستن. نمونهش جواد ترک که مویتای کار فوق العاده است اینجا، یا مثلا محمد مددی